أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على محمد وآله الطاهرين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين أما بعد قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إني تارك فيكم الثقلين كتاب الله وعترتي ما إن تمسكتم بهما لن تضلوا أبدا صدق رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. اولا حضرت امام جعفر الصادق علیہ الصلاة والسلام یوم شهادت مناسبت لا یعنی تس خجا آقا امام الزمان عجل الله تعالى فرجه الشريف محضر ینک تسلیت و تعزیت عرض بد و ینتن ناظرین محترم خدمت لا تسلیت عرض بد. رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم امت کنی راه نجات پو قرآن اهل بیدین که پیغمبر خدای فقپز کری امت کن لا سفارش بس انی تارکم فیکم الثقلین کتاب الله و عترتی قرآن اهل بیدین و گاسو چیز دی قرآن اهل بیت لتمسک کتو بنا کشل نکتو لن تضلوا ابدا هرگز گمراه چچس من لمستورینوک فوقچس من. لذا قرآن اهل بیتیز انسانی رویش زندگی پو بیان بسید گچوک زسته چی کا زندگی بچس این و انسان زندگیانو چی چیزات کتو ملک هونجا سنزر چسبو چانا قرآن اهل بیتیز غنی ریشتیانوکنا چیزات کتو چل سے توقعات کتو جخصت که دی چیزات کن غنی ری زندگیانو عمل چارگوش هستین. لذا لیک سنا مهم و چچاین میت بی چیزات کتوی کا لیگن سفارش باسون سید هم قرآن است هم اهل بیت است. چانا دی عمل کنیانوکنا مهم و چچاین میت بی انسان زندگیانوک عمل چک چک چینز اسنارکنا خدمت به مردم این میون لخدمت باید بو دو دینارک عمل چگین لخمو این میت بی خدا پسندانه این میت بی و انسانی فرز زندگیونو اگر کتو موفق سونز نارکنا خدمت به مردم دو چو عبادت چگین که ائمه معصومین علیهم السلام از دیکل لیگنا توجه خاشی نرسه سفارش باسون ست عبادت زربنا خدای رحمزاد پس دچک انسان بنی نوع انسان کری تمام مخلوقات کنیانوگنا اشرب بسه عظیم هستیک بسه دن چک پید پی هدف نمقصد پو کری ذات پوشسه کری ذات پو لعبادت بندگی باید پو اینن وما خلقت الجن والانس الا لیعبدون. عبادت زربنا انسانی زندگیانو باید بی دل از زونز اسنارگنا عبادت چارگوش این گا انسان چیز گا مؤمن چیز رای زندگیانو شغل چک انتخاب بدنا لشک انتخاب بدنا کی رای شریعتنا بیرمو این مید بی زمزم این مید بی لشک انتخاب کتو بد اسنارگنا دل از پیانو چی چارگوش هستین رنگ الهی جوکس پرگوش هستین و دیانو خدای رضایت پو انسانیس حاصل بارگوش هستین. اگر کتو دوسونز اسنارگنا دیلس پو عین عبادت این که خدای رحمزاد پیشیتیا دولا
لیک سنا اجر نه پاداشیک خداز شزده بچه ولذا گا انسان چگیز گا مؤمن چگیز رنگی اهل و عیال نسبت لا رنگی انفری زندگی معیشت مننا تلاش کتو بنا کوشش بنا و زحمت کتو بنا رنگی انفولا خدمت کتو بزدسنارک نا دو خدا رن میت بی خدا راضی چایت بی چو لشگین عمل چگین و عبادت چگین کی دولا خدا ارسحمزاد پوز پاداشک من مومی جخصت لذا رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم پیقپوز کسلم البچت القاد على عياله كالمجاهد في سبيل الله یعنی انسان زرنگی انفری معاش منا کوشش نه زحمت کتو بزدسنارگنا رنگی انفرولا خدمت کتو مدد کتو بزدسنارگنا دی اجر نه پاداش پو دی عمل پو چامسک مهم انذر بنا کالمجاهد فی سبیل الله مثل دی عمل پو نزوخسین خدای شیتیا کی خدای راه انوک جهاد بس بید بحساب پوین به حساب ارزش شد که انسان بندگان الهی نسبت لا مخلوق نسبت لا خدمت نا کمک کتو بزدسنارک نا لذا دل اسپو لیک سنا مهم این میت بی انسان زندگیانوک مؤمن زندگیانوک دی طرف لتوجه بسه معاشرانوک هر انسان دیکا مسئولیت شسه وظیفه شرعی شسه سونه نسبت لا کمک باید پو خدمت باید پو مدد باید پو انسانش چی بارگوش هستین عملی رنگ زندگیانوک ستن مرگوش هستین ولذا دی عظمت نا دی اهمیت یانوک غنی رنگ لائمه معصومین شیطیانون روایات لیکن مویون سیود دی که تأکید سونسه از جمله امام جعفر الصادق علیه الصلاة والسلام فیقبس کسلم البچت خصلتان ليس فوقهما من البر شيء الإيمان بالله والنفع لعباد الله امام صادق فقط دی اهمیت اونو که انسان مؤمن سنسول خدمت باید پی کمک باید پیانو رخ مدد باید پیانو ده حساب پو کسلم البچت کی خدای شیطیا خصلت نیز خصوصیت نیز یود کی دی خصوصیت پوزوس فلیخمک yang dika thalemet dozes narig na chik al-iman billah خدای که ایمان کیوں میت پو و نیسرسی النفع لعباد الله خدای بندگان کن نسبت الله مؤمنین سسن نسبت الله مخصوصا معاشرانو گا ضعیف بندگی زسنارگ نا غریب نا فقیر نا مسکین نا یتیم کتیوت زسنارگ نا دون نسبت لانسانس رنگی زندگی شتیانوگ نا نفع لبچوک چا کل زسنار نا کمک نا یاری بچا خدمت بچا خدمت پسن گچوک نوع خدمت چی انسانی کلدن نا منحصر من فقط مالی ذریعه که خدمت باید بو بلکی گا قسم خدمت چی گا نیاشی یدنا دنبگ یدنا سوچیگلا دون نسبت لتوجه سونسه سنگا سونسه دیز اسنارک نا عمل خیر پو انسانی سرنگس عملی شکل یانو کیونچا و خدمت بچا چی مالی ذریعه که این چی فکر ذریعه که این چی عقیدی ذریعه که این چیز اسنارینا قلم ذریعه که یا بیان ذریعه که گچو قسمی راه چی که خدمت چچا اسنارینا انسانیس ینکن لخدمت بچا کمک بچا لذا دی لسبو خدمت به مردم لیکسنا مهم این میت بی معاشرین واقعا انسان هر انسان رنگ مسئول شسه دی طرف لتوجه بسه سنسولا رنگی ده مؤمن که کفن نسوسی درمیان یانوک سنسولا خدمت نکمک بسه زندگی بزدسنارگنا یقینا ده جامعه پو ده معاشره پو صلح و سوای طرف لیون چس این ده نوزسنارگنا آرامش
وجود اون یونچس این و ده جامعه پو ده معاشره پو ترقیر الله چچس این چانا دی لس بکرن چین زسنارگنا ده حساب اهمیت سون دو در واقع خود ائمه معصومین علیهم السلام سیرا این کوی روش این کی دی حقیقت پو تخفه چانا دی زوات کن لا خدای شیطیت سام سک عظمت دک انسان اس مؤمن اس ین کن لا خدمت نکمک باید پیانوک چنارک عظیم لشگین سک زربایت پو ائمه معصومین لخ تخفه چانا دی زوات کنیس کنتی حیات زندگیانوک دی طرف لتوجه باسه و غریب نه فقیر نه مسکین نه ده نیازمندان کن لا خدمت باید پیانوک لحظه چی غفلت مبس کنین لذا انگنیرس ائمه معصومین کنی زندگیانوک کتل تزسنارک نه تمام گنگماز اسنارک ندیانوک عملی شکلی کا کنتی حیات زندگیانوک غني ايران لستنسد مولاي متقيان امير المؤمنين في حق زندگيان غني ايرل تزسنارگنا علي في حق غامل سيغا غريب چيك فقير چيك يتيم چيك صدا يومدنا علي في حق دغوي کا تھنت پا ثني ٹھوب کنيانو خوري مبارك دوشي کا ده زچاس کن خوره یتیم نه فقیر نه مسکینی زگونی که لبت با علی فقبو دیانو سغل امام سجاد زندگیانو گانه ایرل توست دیانو سغل امام حسین علیه السلام زندگیانو گانه ایرل توست وقتی که کربلا یانو امام حسین فقبو شهادت تنرگبنا امام سجاد از دفن باید پی وقت بیانو که امام حسین فقبو مبارک ارگوبانس بود دناره زخمی سونسیوت پین دشمن کنیست قد انا قد ابسه لیکن تومسون امامی پیاپ دی مبارک پوگمه کا یعنی زخم چیتسوش نیمین مید بی تازه متسو لذا سوال بز ابن رسول الله دی زخم پو درسی تازه من سوک جو دوش نیمین سوک چین دی علت پو زربنا امام سجاد اس کسلمس او دو نی باویز اسنارگنا ده اثر پو انکی کری حیات زندگیانو غریب نه فقیر نه مسکین کنی یاد بسه کنلا ده چنی ٹوب کنیانو کری دی دوش پیکا ده زچس کن کره کنی زگونی که لبت با ادونی اثرات کنین زره کسلموس چانا ائمه معصومین علیهم السلام از دی لسپل ده حساب اهمیت تمت بکنت زندگیانو لذا دلس پوزسنارگنا سیره اهل بیت این روش اهل بیت این و گاسو چیگیز دلس بیانو کوشش نه زحمت کتو بزسنارگنا و گا معاشرت چیانو دلس پوزنده کتو سونزسنارگنا در حقیقت اهل بیت لزسنارگنا خدمت بسی این و یقینا ده انسان پی زندگیانو برکت یون چس این دو خیر محض این چیا؟ چونکه دی ریشا پو غنی ارلتت زسنارگنا اهل بیت نه متصل یاد دو کومی زسنارگنا لسی شیطیانو گنا این که دچ زیارت جامعانو غنی ارز دی طرف لاشاره بده ان ذکر الخیر کنتم اوله و اصلا اگر نامی سنگامل سجیگا خیر چیگی ایتو یومدنا ذکر چدنا اهل بیت علیهم السلام ینتن زسنارگنا ده خیر پی اول پو ینتن این اصل پو ریشا پو ینتن این ینتی شیطیانو زسنارگنا دو وجود یانو یونسد لذا وقتی کی دی لسکن انسان از باید بی دی ریشا پو اهل بیتی نمتصل سون زسنارگنا یقینا دل اسپیانو انسانی فرز مؤمن فرز معاشری مینا برکت یون چسین چانانگان یری فرز ضروری این که اهل بیتی دی فرامین کنی کنگان یارن توجه سونسه سناغ سونسه دی مهم این مید پلس کن گان یری زندگیانو عملی باید پی لذا مؤمن سوسنا سوسلا کفن سوسنا خدمت نیاری باید پو اولا کی تمام انسان گنگمی رنگ زسنارگنا وظیفه این و مخصوصا ده انسان کنلا کی مردم کل خدمت باید پی زمینه فراهم یتن
کوی فرز لیک سن ضروری این و دینو نفس سنگ ده انسان کن ده مؤمن کن لا گا معاشره چیانو خدا ارسح مزاد پس کل توفیق تنسه کل از اسنارگنا مردم کن لا مؤمنین کن لا خدمت باید پیمینگنا گا مقام چی که خوشخصیوتن مسئولیت چیکتن سه ده مسئولیت پلا قبول بس دوکسیوتن او ده انسان مؤمن کنی فرست اشد ضرورت این و وظیفه پسن لیک سنل چنته این وقتی که خدا ارسح مزاد پس دیز اسنارگنا مسئولیت پو ده انسان مؤمن کنی دوشی که تنگ منا و انسان اس قبول بانا دی طرف لحمیشه توجه دوک پرگوش است این سنا دوک پرگوش است این و دی مسئولیت پوی طرف لتوجه سون سے رانین میت پی حساب پو ران توانی حساب پو ران چھوٹی حساب پو مؤمنین کن لا مؤمنات کن لا مخصوصا ده غریب نا فقیر نا انمت کن لا توجه باید پی و کوئی مشکلات کن حل باید پی انسان کوشش نا صدد یعنی دوک پر گوشست این خوشا بحال لی انسان کن ده مؤمن کن لا ایکی مؤمنین کن لا خدمت باید پی توفیق سنسیوتن و کما هو حقو رانین میت پی حساب پو تلاش نا کوشش نا زحمت بیتن ده انسان کن خوش نصیب این واقعا چی از اسنارگنا کوئی جایگاه پو حسکیا قیامت یونو خدا ارسح مزاد پز یقینا اهل بیت علیهم السلام نا نیم محشور بچس این و دی آیه شریفه پی مصداق یونو این کی ان الله يحب المحسنین من تصن خدا ارسح مزاد پو احسان بکند انسان کند مؤمن کن لا لیک سنرگلوک جغت وقتی کی گا انسان مؤمن چی کا خدای دی رحمت پو خدای دی محبت پو شامل حال کا تو زونز سنارگنا کو یقینا کامیاب ان کری زندگیانو لذا غنی رزده کا خاتمه قرار تن سے مختصر توسل چک ذکر مصیبت چک غنی دی تنگو حاجت کن روا چھایت بمیننا صلی اللہ علیک یا ابا عبداللہ يا جعفر ابن محمد أيها الصادق يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله امام الصادق عليه السلام في غبلا منصور دوانق ملعون اسلك سنا ازيد وآزار چك من مومك باغاز دا ازيد كوني شتيانونا چك چك دناوين كملعوني از دستور تنسي امام فقه مبارك زمز كان پلمتاس وقتی کی امام فقه پلا دی صحنا پو تھون منا امام فقه پلا کریر چس پر رنچن اپوچو ابا عبداللہ الحسین فقه پہ اہل حرم کن کربلا ینوک دشمن کنیس زبرا کن لمتن سچی بس ازیت بس پنا امام فقه پلا دی صحنا پہ اتو یوں من مصیبت پلیک سنل چنٹسو دی ملعون منصور دوانی قیس امام فقه شهید باید بمین رسپک هچیک سازش باس لیکن کو موفق مچانا آخر الامر پیک امام فقه پل زهر تنس شهید باید بسازش بید دی ایام کن لبتنا دیان الزهر اثری که امام فقه بدرجه شهادت تنید یا اللہ
یا مولا یران مظلومان شهادتی که تون اما یران شهادت تون زلا یریش چسپنرین چند میگعد امام کاظمی فیق پوست یران لعزت نه احترامی که غسل تن سے کفن تن سے دفن بس مولا اما کربلایانو یریش چسپنرین چند پچو حسین کربلای فیق پوست شهادت تن زلا گودال قتل گایانوک جغمسم غسل سمت پا کفن سمت پا دفن سمت پا کربلای ده تلدم کن کفن بدل سونس فانسلوس مولا انا لله و انا الیه راجعون. خداوندا بحق پاک پروردگارا بحق امام الصادق علیه السلام اچی مختصر توسل پیری بارگاهیان و به احسن وجه قبول بس یا الله. خداوندا گا مؤمنات چی مریض جسنارگنا بحق امام الصادق الساعة لباس عافية شزد بز يا الله ما تسي مولاي ظهوريا وتعجيل شزد بز يا الله كيف يقبل رحمت نظر رسنا كان علم وعمل وإيمان وتقوى كزندگي بايد بتوفيق شزد بز يا الله غيول كن تمام اخنن سيافات وبلايشتين وسترون سجق يا الله بجاه محمد وعدرته الطيبين الطاهرين وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.